اگر دنبال یک کیک متفاوت و فوق‌العاده خوشمزه‌ای، این ویدیو را از دست نده. کیک کاتلا با یه طعم نسکافه‌ای بی‌نظیر که از اولین برش عاشقش میشی. درود به همگی. توی این ویدیو همه چیزو کامل یاد میگیریم، از درست کردن کیک و کرم تافی خوشمزه برای فیلینگ گرفته تا کرم مخصوص کاور، همچنین فیلینگ گذاری حرفه‌ای و خامه‌کشی تمیز و اصولی. درست کردن کیک کاتلا چند مرحله داره. اول باید کیکش رو آماده کنیم، بعد یک کرمی داره که بهش میگیم کرم تافی، اونو درست میکنیم و در آخر هم یک کرم نهایی داره که مرحله به مرحله همه رو آماده میکنیم. الان میخوایم شروع کنیم کیکش رو درست کنیم. برای شروع نسکافه رو با آب جوش مخلوط میکنیم. نسکافه رو که با آب جوش مخلوط کردیم میذاریمش کنار. حالا سفیده و زرده تخم مرغ ها رو جدا می کنیم. برای درست کردن کیک معمولاً از تخم مرغ متوسط استفاده می کنیم که هر یه دونه تخم مرغ متوسط با پوست حدود 60 گرم باید باشه و بدون پوست حدود 55 گرم. 3-4 گرم بالا پایینش زیاد مهم نیست، ولی اگر تخم مرغاتون خیلی ریز یا خیلی درشت هستن بهتره که وزنش کنید. الان ما زرده و سفیده تخم مرغ ها رو از هم جدا کردیم و میخوایم سفیده رو فرم بدیم. نکته‌ای که اینجا وجود داره، حتما باید پره های همزن و ظرفتون کاملا تمیز باشه، مخصوصا اصلا نباید چرب باشه. حالا میریم که سفیده رو فرم بدیم. با دور تند همزن شروع میکنیم به هم زدن. به محض اینکه کف کرد نصف شکر رو کم کم بهش اضافه می کنیم. به هم زدن ادامه میدیم تا به حالت فوم در بیاد. همینطور که در تصویر مشاهده می‌کنید سفیده به خوبی فرم گرفته و ظرف رو که برمیگردونیم از ظرف نمیریزه. به این حد که رسید هم زدن کافیه، میذاریمش توی یخچال که آب نندازه. حالا میریم سراغ زرده ها. بقیه شکر و وانیل رو به زرده ها اضافه میکنیم و با دور تند همزن حدود 5 دقیقه هم میزنیم تا زرده ها کرم رنگ و کشدار بشن. دوستان عزیزم، خوشحال میشم برای کمک به پیشرفت کانالم ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید. وقتی زرده ها رو هم میزنیم 1-2 بار دورگیری رو انجام میدیم که بعداً کیک بوی زخم تخم مرغ نگیره. وقتی به این حد رسید و کاملا کرم رنگ و کشدار شد، زرده ها آماده است. میریم که با بقیه مواد مخلوطش کنیم. روغن و نسکافه رو بهش اضافه می کنیم و با دور کند همزن فقط در حد مخلوط شدن هم میزنیم. با کمترین دور همزن حدود 30 ثانیه هم میزنیم. توی این مرحله 1/3 سفیده رو به بقیه مواد اضافه می کنیم و با لیسک مخلوط می کنیم. سفیده رو مثل تصویر با بقیه مواد به صورت دورانی مخلوط می کنیم که بهش فولد کردن میگن. وقتی 1/3 سفیده با بقیه مواد مخلوط شد، بقیه سفیده رو هم اضافه می کنیم و به همین شکل مخلوط می کنیم. الان سفیده کاملا با مواد زرده مخلوط شد. میریم مرحله بعد. حالا من مواد رو داخل یه ظرف بزرگتر میریزم چون میخوام بهش مواد خشک رو هم اضافه کنم. آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنیم و توی 3 مرحله به موادمون اضافه میکنیم. من قبلا آرد و بیکینگ پودر رو الک کردم و الان آماده است. به موادم توی 3 مرحله اضافه میکنم. مثل تصویر مواد رو با هم مخلوط میکنیم. حتما به این شکل مواد رو مخلوط کنید که پف کیک نخوابه. تا زمانی به مخلوط کردن ادامه میدیم که آردی کف ظرف باقی نمونه.
الان مواد خشک کاملا با بقیه مواد مخلوط شده و آردی کف ظرف باقی نمونده. مایه کیکمون آماده است. میریزیمش داخل قالب. من برای این کیک میخوام از قالبی به قطر 25 سانتی متر استفاده کنم. کف قالب کاغذ روغنی میذاریم و مواد رو در قالب میریزیم. همینطور که در ویدیو مشاهده میکنید مواد این کیک غلیظ هست. 1-2 بار قالب رو روی سطح کار میزنیم که اگر حبابی هست خارج بشه. حالا قالب رو توی فری که از قبل با دمای 175 درجه سانتیگراد گرم کردیم به مدت 45 دقیقه قرار میدیم. بعد از 45 دقیقه یه سیخ چوبی رو توی مرکز کیک فرو میکنیم. اگر تمیز بیرون بیاد کیک پخته و آماده است. در غیر این صورت 5 دقیقه تست میکنیم. الان کیک ما کاملا آماده است. از فر خارج میکنیم و اجازه میدیم از داغی بیفته. کیک که از داغی افتاد اطراف کیک رو با کارد از قالب جدا میکنیم. کیک رو از قالب خارج میکنیم، کاغذ روغنی رو جدا میکنیم و میذاریمش روی توری. اجازه میدیم کیک کاملا سرد بشه. بعد کیک رو داخل سلفون میپیچیم و فعلا میذاریمش کنار. توی این مرحله میخوایم کرم تافی درست کنیم که یک کرم فوق‌العاده خوشمزه است. این کرم رو هم برای فیلینگ استفاده میکنیم هم برای تزیین روی کیک. برای درست کردن کرم تافی کرم کاتلا لازم داریم که من از کرم کاتلای فندقی استفاده میکنم. طعم‌های دیگه هم داره و توی سوپرمارکت ها موجوده. کره همدمای محیط و پودر قند هم لازم داریم. کره‌ای که به دمای محیط رسیده با پودر قند مخلوط میکنیم. دقت کنید حتما پودر قند رو علک کنید چون سریع رطوبت هوا رو جذب میکنه و گلوله میشه. اول کمی با لیستک مخلوط میکنیم که بعد که میخوایم از همزن استفاده کنیم پودر قند پخش نشه. اول کمی با دور کند همزن هم میزنیم تا یک دست بشن. وقتی مثل تصویر یک دست شد با دور تند همزن حدود 1 دقیقه هم میزنیم. مواد که کاملا یک دست شدن کرم کاتلا رو هم اضافه و مخلوط میکنیم. کرم کاتلا رو که اضافه کردیم با دور تند همزن هم میزنیم. در حدی که مواد با هم مخلوط بشن هم زدن کافیه. همینطور که مشاهده میکنید موادمون کاملا با هم مخلوط شدن. این کرم تافی فوق‌العاده خوشمزه است و برای انواع کیک ها میتونید ازش استفاده کنید. حالا من اینو قیف میکنم و حدود 5 دقیقه میذارم توی یخچال تا استراحت کنه. حالا میخوایم بریم سراغ کرم نهایی که بیشتر برای کاور کیک ازش استفاده میکنیم و مقداری هم برای فیلینگ استفاده میشه. برای این قسمت خامه قنادی فرم گرفته لازم داریم که من قبلا آموزش فرم دادن خامه قنادی رو توی یه ویدیو گذاشتم که لینکش رو اینجا میذارم. حالا توی فاصله‌ای که گذاشتیم خامه کمی باز بشه و بتونیم فرم بدیم نسکافه رو آماده می‌کنیم. 1 قاشق غذاخوری نسکافه رو با حداقل مقدار آبی که میتونیم مخلوط می‌کنیم. تقریباً 1 قاشق غذاخوری آب جوش در نظر گرفتیم. 1 قاشق غذاخوری آب جوش رو یک باره اضافه نمی کنیم تا جایی اضافه می کنیم که نسکافه حل بشه چون نمیخوایم رقیق باشه و بعداً باعث شل شدن خامه بشه. برای من کمتر از 1 قاشق غذاخوری آب جوش استفاده شد. نسکافه که حل شد میذاریمش کنار تا سرد بشه. توی این مرحله خامه رو فرم دادیم و نسکافه ای رو که آماده کرده بودیم به خامه فرم گرفته اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم. یه رنگ نسکافه‌ای خیلی زیبایی بهمون داد. عطر نسکافه هم اینجا پیچیده. عطر و طعم این کیک بی‌نظیره.
الان خامه نسکافه‌ای خوش رنگمون آماده شده. قیف میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. برای این مقدار خامه 2 تا قیف لازم داریم. توی این مرحله میریم سراغ فیلینگ و خامه کشی کیک خوشمزمون. این کیک بافتش خیلی لطیفه و رویش هم کمی مرطوب هست. من یه مقدار رویش رو جدا میکنم که این کار دلخواه هست. میتونید جدا نکنید. حالا میخوایم کیک رو از وسط نصف کنیم. کارد رو مماس بر صفحه گردون قرار میدیم، میاریمش بالا تا حدودای نصف، بعد صفحه رو میچرخونیم تا خطمون به هم برسه. خطمون که به هم رسید به صورت حرکت رفت و برگشتی کیک رو میبریم. حالا میخوایم فیلینگ کیک رو انجام بدیم. نصف کیک رو روی صفحه سرومون قرار میدیم. دقت کنید همیشه سر کیک زیر قرار میگیره. یه وسیله به عنوان ترمز روی صفحه گردون قرار میدیم. حتی میتونید چسب نواری رو 2 سرش رو به هم بچسبونید و قرار بدین و بعد صفحه سرو رو روی اون میذاریم. این کیک رطوبت دهی لازم نداره، خودش خیلی لطیف و مرطوبه. حالا از خامه‌ای که از قبل آماده و با قهوه مخلوط کرده بودیم استفاده میکنیم. قیف و عمود بر صفحه میگیریم و پایپ میکنیم و همزمان صفحه گردون رو میچرخونیم. توی این مرحله خامه رو روی سطح کیک پخش میکنیم. با استفاده از پالت مثل تصویر با حرکت علاکلنگی خامه رو پخش میکنیم. مثل تصویر خامه اضافی رو از پالت جدا میکنیم. وقتی خامه رو پخش کردیم یه زاویه کوچیک به پالت میدیم و گردون رو میچرخونیم. سطح خامه که صاف شد یه دیواره دورش ایجاد میکنیم. توی این مرحله از کرم تافی استفاده میکنیم که هم طعمش رو خیلی خوشمزه تر میکنه، هم وقتی برش میزنیم زیباتر میشه. حالا نیمه دوم کیک رو روی لایه‌ای که درست کردیم قرار میدیم و فیکس میکنیم. اول چک میکنیم که درست نیمه دوم کیک روی بقیه لایه ها قرار گرفته باشه و بعد فیکس میکنیم. روی دیواره کیک هم مثل تصویر خامه قرار میدیم. روی سطح کیک هم خامه میزنیم. این کیک چون کیک کافی شاپی هست من از خامه زیادی براش استفاده نمی کنم، ولی این سلیقه‌ایه، شما میتونین خامه بیشتری هم استفاده کنید. خامه رو با استفاده از پالت و حرکت علاکلنگی روی سطح کیک پخش میکنیم. هر جا خامه کم بود مجددا خامه میزنیم و سطح کیک رو صاف میکنیم. بعد که خامه رو پخش کردیم یه زاویه کوچیک به پالت میدیم و سطح کیک رو صاف میکنیم. مثل تصویر خامه رو روی دیواره ها هم پخش میکنیم. حالا برای اینکه اطراف کیک رو صاف کنیم حتما باید از کاردک استفاده کنیم که قسمت پایینش صاف باشه یا زاویه 90 درجه داشته باشه. با یه زاویه کوچیک حدود 30-35 درجه کیک رو لمس میکنه کاردک و شروع میکنیم گردون رو میچرخونیم تا اطراف کیک صاف بشه. مجددا قسمت هایی که خامه کم داره خامه میزنیم. دوستان عزیز توی این مرحله میتونید مجددا روی کیک و اطرافش رو خامه بزنید و صاف کنید، ولی من نمیخوام زیاد کیکم پر خامه باشه و دیگه بیشتر خامه نمیزنم و توی همین مرحله نگهش میدارم، ولی شما با توجه به سلیقتون میتونید خامه بیشتری استفاده کنید و حتی به عنوان کیک تولد هم میتونید ازش استفاده کنید. حالا میخوایم لبه های کیک رو شارپ کنیم. یه زاویه کوچیک به پالت میدیم و از لبه ها میاریم تا وسط. حالا میخوایم کیک رو تزیین کنیم. من از یه قاشق مرباخوری استفاده میکنم. یه زاویه کمی بهش میدم، دستم رو ثابت نگه میدارم و گردون رو میچرخونم تا روی سطح کیک شیار ایجاد کنم.
حالا توی شیارا از کرم تافی که قبلا آماده کرده بودیم میریزیم. شما به هر روشی که دوست دارید میتونید این کیک رو تزیین کنید، ولی بهتون پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید. فوق‌العاده است. مطمئنم که اگر یک بار امتحانش کنید برای همه مهمونی‌ها و تولداتون این کیک رو درست میکنید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالم رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم باخبر بشید.